میدونی اگه به کسی نگی متوجه نمیشه این سوپ خوشمزه از یک کدوی بیمزه آماده شده؟ سلام دوستان، اگر مایلین این سوپ خوشمزه رو با هم آماده کنیم، تشریف بیارین آشپزخونه من تا سوپ بپزیم. یه دونه پیاز بزرگ و چند تکش میکنم، چون میخوام نهایتاً همه رو به شکل پوره در بیارم، پس نیازی نیست که خیلی خوردشون بکنم. از 3 تا کدو استفاده کردم من. دو تا لیمو عمانی. ببینین اگر لیمو عمانی رو توی خونه تهیه کنین، نیازی نیست که اونو خیس کنین که تلخیش گرفته بشه. من لینک تهیه لیمو عمانی خانگی رو براتون این بالا میذارم. یک لیوان و نیم پرک جو دو سر استفاده میکنم. از پرک جو هم میتونین استفاده کنین. و به اندازه کافی آب. ممکنه شما سوپ رقیق بخواین یا اینکه مثل این سوپی که من میپزم غلیظ باشه. من 5 لیوان دستهدار آب ریختم داخل سوپ. نمک، فلفل سیاه، کمی زردچوبه و بعد قابلمه رو روی حرارت متوسط میذارم. وقتی جوش اومد کمش میکنم. یه عصاره مرغ هم بهش اضافه میکنم. میتونین از آب مرغ استفاده کنین. به خاطر اینی که من از گوشت یا مرغ استفاده نکردم داخل این سوپ، یه قاشق غذاخوری روغن حیوانی ریختم. میتونین از کره هم استفاده کنین یا حدود 2 قاشق روغن مایه. بعد از اینکه پخ و به اندازه کافی لعاب داد، لیموها رو یه مقداری با پشت قاشق فشار داده تا عصاره اون خارج بشه و از داخل سوپ خارج میکنم و بعد با گوشتکوب برقی یا مخلوط کن، هر دستگاهی که دارین، میتونین اونو به شکل پوره در بیارین. و بعد میتونین از لیمو برای چاشنی اون استفاده کنین. در ضمن بگم من چون باغ بودم و اینجا قوره نداشتم، از قوره استفاده نکردم. اگر قوره دارین به جای لیمو عمانی از قوره استفاده کنین. دوستان عزیز، جای همتون خالی و خدا نگهدارتون.